بلوچستان سال 1402 رو با رنجها و مرارتها گذراند. سال قهر طبیعت و جاری شدن سیلاب از یک سو و از سوی دیگه هم قهر ضد انسانی حکومت ولایت فقیه. اما مردم تسلیم نشدند و با همه سختی ها مقاومت کردند و ایستادند. میخواستیم جنبندی مختصری از آنچه در سال گذشته در بلوچستان گذشت داشته باشیم و برای سال آینده تجارب اون رو بهره بگیریم. در همین رابطه دعوت کردیم از آقای طاهر سلجوقی تا به سوالات ما پاسخ بدن. با سلام و ممنون از حضورتون در این برنامه. با توجه به اینکه اولین گفتگوی شما در سال جدید 1403 هستش، حول موضوعات بلوچستان می‌خواستم ببینم چه پیامی برای مردم استان سیستان و بلوچستان دارید؟ بله، سلام دارم خدمت شما پرهام عزیز و خدمت بینندگان گرامی تلویزیون ایران آزادی. درود به مردم بلوچستان، با درودهای انقلابی به همه جوانان این منطقه. بله، سال پر درد و رنج گذشت و سال دیگر اما با بارقی امید رو شروع کردیم. خب در شروع سال جدید میخواستم خالصانه ترین و صمیمی ترین تبریکات بهار طبیعت رو به هممیهنان عزیزم بگم. خب میدونم تو سال گذشته و بخصوص در آستانه سال جدید از همه سو فشارها، چه از بابت سیلاب، چه از بابت فشارهای کمرشکن اقتصادی و چه از بابت سرکوب ضد انسانی حکومت، سیاهی ستم رو تو فضای این استان بیشتر کرده بود. میدونم که خیلی از مادران و خواهران عزیز بلوچ در غم از دست دادن عزیزانشون، چه در زندانهای حکومت ستمگر و جبار ولی فقیه و چه در کار سوختبری، کار طاقت فرسای، البته باید گفت سوختبری، و چه در سیلاب سهمگین با چشمانی اشکبار به استقبال بهار طبیعت رفتن. اما عزیزان و قهرمانان، مقابله با سختی ها در شروع سال جدید، امیدوارم که بر همه این نابسامانی ها و غم ها و درد ها شورش کنید، لباس های بپوشید به رنگ گل های امید. چرا؟ برای اینکه آینده درخشان در انتظار ما، در انتظار مردم ما هست. امید همون انگیزه ای که مقاومت و مبارزه بیشتری رو نوید میده، چرا که پیروزی از آن مردم ایرانه و به باور من حکومت ستمگر ولایت فقیه ماندنی نیست و در گرداب بحران‌های اقتصادی و اجتماعی و منطقه نیست و نابود میشه. همچنین ماه مبارک رمضان رو به شما تبریک میگم و خدا طاعات و عبادات شما را انشالله که مورد قبول واقع بکن. بله آقای سلجوقی، در شروع سال جدید میخواستم احیانا اگر گزارش مختصری از اون چه در 1402 در بلوچستان گذشت رو اگر دارید از شما بشنویم، من که ارزیابی شما از سالی که گذشت چی هستش؟ بله، اگه بخوایم یه جمع‌بندی مختصر و اجمالی، البته با توجه به محدودیت وقت، خدمت بینندگان عزیز بگم، میتونم رو چند مؤلفه این موضوع رو بررسی کنیم. یکیش سرکوب و اعدام‌های گسترده و دستگیری‌های فراوان و کشتاری که تو سال 1402 بود. دوم، مقاومت و ایستادگی مردم استان در مقابل سرکوب‌ها و البته که خودش رو تو تحریم یک پارچه انتخابات نمایشی خامنه‌ای نشون داد. موضوع دیگه که میشه روش بررسی کرد وضعیت فقر و ناداری تو این استان هست. و موضوع چهارم از زرمن بلاهای طبیعی از جمله سیل، در مورد سیل که تو این منطقه در جنوب این استان فاجعه ایجاد کرد. اما اگه هر کدومشون رو بخوایم جداگونه مورد بررسی قرار بدین، در مورد سرکوب و اعدام ها مجموعاً 1174 گزارش از نقض حقوق بشر به ثبت رسیده. از این تعداد دست کم 749 شهروند بلوچ در سیستان و بلوچستان و مناطق عمدتاً بلوچ نشین کشته و زخمی شدند.
طبق این آمار بر اثر تیراندازی مستقیم، تیراندازی همین نیروهای سرکوبگر، 76 شهروند بلوچ کشته و 42 تن زخمی شدن که معلوم نیست چقدر از این زخمی شده ها به قتل رسیدن. علاوه بر این، به گزارش فعالان بلوچ، نیروهایی که در خود منطقه فعالیت دارن، 150 شهروند بلوچ هم توسط نیروهای نظامی و یا به دستور آنها کشته و 20 نفر زخمی شدن. تعداد 172 سوختبر با تیراندازی نیروهای نظامی یا تصادفات جاده‌ای کشته و 42 نفر زخمی شدن. ببین چه سال دردناکی برای مردم منطقه است. علاوه بر این، 10 شهروند به دلیل قصور پزشکی در بیمارستان‌ها جون دادن، جونشون باختن، از دست دادن و کشته شدن. و 6 کارگر بلوچ به دلیل فقدان ایمنی کار و 51 نفر به دلیل حوادث غیر مترقبه از غرق شدگی و 3 زن به دلیل خشونت خانگی متاسفانه کشته شدند. اما در مورد آمار اعدام ها در سال 2023 میلادی که جمع بندی شده، دست کم 177 شهروند بلوچ در زندان های رژیم اعدام شدند. ببینین 177 شهروند فقط از این استان، که از این تعداد 5 نفر زن بودند. نکته قابل توجه این که سیستان و بلوچستان تنها 3% جمعیت ایران رو تشکیل میده، در صورتی که 30% از کل اعدامی های این استانه. خب این گزارش بود که مختصر از وضعیت سرکوب تو این منطقه بود که خدمتتون ارائه دادم، خدمت بینندگان عزیز، که واقعا یک فاجعه است، به خصوص در مورد وضعیت کودکان. سرکوب به یک شکل دیگه واقعا فاجعه‌آوره تو این منطقه، که وقتی اخبار رو میشنویم واقعا هم دردآوره هم تأسف‌باره که تو این منطقه کودکان چقدر مورد رنج و ستم و سرکوب قرار میگیرن. بله آقای سجاقی، گفتید کودکان بلوچستان و دردهایی که در دوران کودکی به اون مواجه هستن. میخواستم ببینم در این مورد اگر گزارشی دارید که بینندگان ما بیشتر در جریان قرار بگیرد، خوشحال میشیم بشنویم. بله، البته خود مردم بلوچستان که در پیش روشون هست وضعیت، ولی اگه بخوام گزارش بدم به سراسر مردم در تمام شهرهای ایران، وضعیت کودکان و رنجی که تو این در این حکومت متحمل میشن بخشی از سرکوبه. مطابق گزارشاتی که به دست ما رسیده، که من به اختصار اشاره میکنم، حقوق کودکان در حکومت ستمگر ولایت فقیه با مسائلی مانند کار کودکان، مجازات و اعدام کودکان، پایین بودن سن مسئولیت کیفری در قوانین حکومت خامنه ای، ازدواج زیر سن قانونی و استفاده از کودکان در نظامی گری گره خورده. ببینید اینا مشکلات اصلی این کودکانه. یا مجبورن به تأمین مخارج خانواده کمک کنن از طریق شغلهای کاذب سوخبری. همانطور که بینندگان عزیز میدونن، استان سیستان و بلوچستان از یکی از استانهای محروم تو این کشوره. شهروندان این استان با بیکاری و فقر شدید واقعا شبانه روز دست و پنجه نرم میکنن. خب تو این بین کودکان از جمله اون قشر آسیب پذیر هستن که همکنون تحت آسیب های زیادی قرار دارن. نبود زیرساخت های آموزشی از جمله مدارس و بهداشتی و سلامت شهری، خب موجب خسارت جبران ناپذیری به کودکان بلوچ شده، که میتوان به آمار بالای مرگ و میر نوزادان، انتشار بیسوادی، کشته شدن و غرق کودکان در هتک‌های منطقه دهشاری اشاره کرد، در همین گودال‌های آب. بیشتر کودکان تو بلوچستان در خانواده‌های فقیر واقعا زندگی می‌کنند. نمیشه کودکی رو پیدا کرد که از یک خانواده مرفهی باشه. بنابراین اکثر کودکان به دلیل مشکلات مالی مجبورن به شغل‌های کاذب از جمله سوخبری روی بیارن. به گفته مدیر کل به اصطلاح بانوان و خانواده استانداری سیستان و بلوچستان،
که البته این آمار خودش شک برانگیزه، تعداد 2571 کودک کار در استان وجود داره. البته به نظر من، به باور من، آمار واقعی خیلی خیلی بیشتر از اینه. یکی دیگه از مشکلاتی که کودکان بلوچ با آن مواجهن، باش روبروهن، دردش رو تحمل میکنن، بیشناسنمگیه یا به عبارتی بیهویتی، هویت ندارن، که آمارهای غیر رسمی البته منتشر شده در رسانه‌های داخلی از وجود بیش از 55,000 کودک بلوچ بیشناسنامه هستن. چرا؟ خب بیشناسنامه بودن یعنی محروم بودن از همه امکانات، حتی همون امکانات ناچیزی که حکومت در اختیارشون میذاره تحت عنوان یارانه و فلان. در طی سالهای گذشته جمعاً 75 گزارش از نقض حقوق کودکان به دست ما رسیده که دست کم 36 کودک کشته شدن، 12 کودک زخمی، 49 کودک غرق در همین اوتکایی که گفتم و 5 کودک بازداشت شده و متاسفانه بر اساس اخباری که به دست ما رسیده 8 کودک مورد شکنجه های رذیلانه روحی روانی قرار گرفتن. خب اینم وضعیت کودکان، جزئی از سرکوب و بخشی از سرکوب تو این حاکمیتی که گزارش رو خدمتتون ارائه دادم. بله، همونطور که هموطنان در جریان هستن، در آخرین ماه سال سیل گسترده‌ای در بلوچستان داشتیم. اگر امکانش هست گزارش کوتاهی از وضعیت و شرایط هموطنان سیج داده هم بگید خیلی خوب میشه. بله، اون روی سکه قهر، قهر سرکوب حکومتی، قهر طبیعت بود که فاجعه سیلاب البته نتیجه سیاست‌های خانمانسوز خود همین حکومت، خود همین حکومت ولایت فقیه. چرا؟ به این دلیل که تاکنون تو این 14 دهه هیچ اقدام مناسبی در جهت تغییر و استحکام زیرساختا تو این استان نکرده. هنوز خونه‌های مردم بافت فرسوده دارن، هیچ جاده ترمیم نشده. خب طبیعیه که با کوچکترین سیلاب فاجعه شروع میشه. کی ضرر کننده؟ ضرر کننده اصلی هم مردم بیچاره و مردم ستم دیده این استانن. در همین جا باید از کمک و همیاری و همدلی مردم بلوچستان و سایر نقاط ایران مثل کردستان که از هموطنان سیل زده کردن واقعا تشکر باید کرد، چون اگر اینا نمی کردن رژیم که چندان کمکی به مردم نکرد. اگه یادتون باشه رئیسی جلاد بعد از 9 روز که از محاصره سیل گذشته بود برای فیلم و عکس رفت منطقه سیل زده که بیشتر جنبه تبلیغاتی داشت. سیل از 7 ماه شروع شد. خود مردم تو شبکه‌های مجازی و شبکه‌های اجتماعی هشدار دادن که به دلیل نبود زیرساخت‌های مناسب و استاندارد باعث خسارات میشه و شد خسارات و تلفات خیلی زیادی سیل تو جنوب بلوچستان داشت. هر روزم به افزایش پیدا میکرد، بیشتر میشد. خب با وجود گرفتاری این منطقه هر از چند سال با سیل، تا این لحظه حکومت خامنه‌ای هیچ اقدام جدی انجام نداده که مثلا یک زیرساختی رو تامین کنه، تقویت کنه، استحکام بده، اینا نکرده. خب خسارات زیادی هم سیل ایجاد میکرده، مخصوصا به بخشای مختلف و زیرساختای غیر استاندارد که خب تلفات جانی هم داشت که دست کم 5 شهروند بلوچ که یکی از آنها یک کودکی بود بر اثر برق گرفتگی یا غرق شدن و نبود راه مناسب ارتباطی در جریان سیل جان خودشون از دست دادن. ببینین سیل تو این استان تو انتهای سال، در پایان سال 402 16 شهرستان و بیش از 1,000 روستا رو تو این استان تخریب کرد و خسارت وارد کرد. به گزارش خود خبرگزاری حکومتی ایلنا نگاه کنین، میگه 20,000 کیلومتر راه. ببینید 20,000 کیلومتر راه عدد کمی نیست. بیش از 200 دستگاه پل تخریب، 25 محور اصلی و فرعی مسدود شدن. خود چجوری بیمارشون رو ببرن؟ چجوری آسیب دیدگان رو منتقل کنن؟ در حوزه کشاورزی که تنها جاییه که میتونن نون بخور نمیری رو تامین بکنن، بیش از 18,000 هکتار اراضی زراعی آبی، 1900 هکتار اراضی باقی، 200 واحد گلخانه، 300 واحد دامداری روستایی و عشایری، 270 حلقه چاه، 100 کیلومتر راه بین مزارع
و 80 بند و سازه آبخیزیداری خسارت دیدن. خود چی مون برای مردم؟ چی درست کرد این حکومت برای مردم؟ سیلاب اومد همه را از بین برد. همچنین تو این گزارش اومده که بیش از 10 کیلومتر از شبکه فشار متوسط و ضعیف برق رو تخریب کرده. خب بر اساس این ارزیابی ها، این وضعیت، خب اون چی که برآورد شده، البته این ارزیابی اولیه هست، به نظر من خیلی بیشتر از این خسارت، خودشون اعلام کردن بیش از 2000 میلیارد تومان خسارت وارد کرد این سیل. خب اینا همه فشار وارد میکنه به مردم، اونم فشارهای سخت. مردمی که توی این منطقه محرومن، فقیرن، نادارن، بیچیزن. خب اینا رو کی جبران میکنه؟ اینم در حالی که حکومت ولایت فقیه بعد چند روز و دادن چند کیسه غذا به مردم، اونا رو به امان خدا رها کرد و گفت خب پایان عملیات امدادرسانی. خب اینم وضعیت فاجعه بار سیل که واقعا درود میفرستم به مردم ایران که از هر سو کمر همت بستن، آستین بالا زدن و به کمک این مردم شتافتن، ولی از حکومت ولایت فقیه هیچ خیری به مردم نمیرسید. لعنت کنه به این جانیان که هیچ وقت به فکر مردم نبودن. این گزارشی بود که پرهام عزیز خدمت شما و بینندگان در رابطه با سیلاب ارائه دادم. بله خیلی ممنون. شما از وجوه مختلف به قضیه سرکوب و کشتار و وضعیت فقر و کودکان پرداختید. سوال آخر اینه که آیا مقاومتی هم در برابر سرکوب رژیم بوده و یا هست؟ بله، نکته خیلی مهمیه. البته روی نکته خیلی مهمی هم شما تاکید و انگشت گذاشتید. ببینین، اون روی تمام سرکوب و این جنایت ها مقاومت بوده که تا این لحظه ایستادن جوانای بلوچ. بخشی از مسیریه که این جوانان انتخاب کردن تو این منطقه برای گرفتن حق مشروع خودشون که حاکمیت خامنه‌ای ازشون سلب کرده، حقشون رو زیر پا گذاشته و دارن جوانان دنبال میکنن، پیگیری میکنن که برای کسب حقوقشون دست و هر مقاومت و مبارزه‌ای بزنن. درود بر این جوانان. ببینین، بعد از جمعه خونین زاهدان و خاش و به رغم سیاست هایی که به نوعی بوی سازش و تسلیم و پاسیویسم رو میده، اما این جوانان غیور مسیر مبارزه سازمانیافتشون رو کنار نگذاشتن. حتما اخبارشون رو شنیدین که دست به چه مقاومت ها و تهاجمات انقلابی زدن. از یه طرف مردم این استان با شجاعت وصف ناپذیر انتخابات قلابی خامنه‌ای رو تحریم کردن. خب ببین، این خیلی ضربه جبران ناپذیری به حاکمیت خامنه‌ای تو این منطقه بود. خامنه‌ای فکرش رو نمی‌کرد. خب البته طبیعه، بعد از اون همه جنایتی که تو منطقه کرده، آخه کی حاضره بره به مردمش خیانت کنه، به خون جوانانش خیانت کنه؟ هیچ که این چه کاری رو نمی‌کنه. هیچ اصلا با مردم، با فرهنگ و آرمان مردم بلوچ، ملیت بلوچ، این در تضاده. از طرفی جوانان انقلابی و گروه‌های مسلح در یک کارزار قهرمانانه، در یک مبارزه قهرمانه نیرویی که تو این سرکوب ها، تو سرکوب جمعه خونین زاهدان و خاش دست داشتن و واقعا مجازات انقلابی کردن، خیلی رژیم ترسید، وحشت کرد. یا اونایی که دست در کشتار سوخبران دارن، خب خیلی از این مزدوران تحت نام مرزبان، نیروهای مرساد، نیروهای فلان، اینا کسایی هستن که باعث کشتار این سوخبران هستن. الان آمار خدمتتون ارائه دادم که چقدر بر اثر شلیک بی‌ضابطه کشته میشن. خب اینا آزار و اذیت سوخبران رو ادامه میدن. خب اینا باعث جنایت میشن. خب اینا رو باید جنایت به حسابشون مؤاخذه بشه، رسیدگی بشه. خود کار این جوانا همینه که البته به نظر من این ادامه داره و همانطور که خودشون اعلام کردن تا آزادی میهن و سرنگونی حکومت استبدادی ولایت فقیه به این راهشون ادامه خواهند داد. خب باید درود فرستاد به این جوانان دلیر، به این جوانان قهرمان که تن راه ها راه رو در مقابل، ببینین میگم در راه مقابل سیاست سازش، سیاست سکوت، بیعملی و پاسیویس، از اون ور نبرد قهرمانانشون رو نبرد قهرمانه و البته انقلابیشون رو ادامه میدن و البته این برای حکومت خامنه‌ای بسیار وحشتناکه. البته بگذار وحشت کنن، بیشترم وحشت کنن، چون با خشم جوانای بلوچ مواجهن
و البته تلاش میکنن که با سرکوب به هر نحوی اونو مهار کنن. از همینجا به همه دلاورانی که برای آزادی خلق و مردمشون میجنگن درود میفرستم، دستشون رو به گرمی میفشارم و سال نو رو برای اونها سالی پر از دستاورد، سالی پر از موفقیت بیشتر خواهانم. درود بر این جوانان که همچنان سلاح بر دست از آرمان آزادی و حق مردم بلوچستان همونطور که خودشون میگن دفاع میکنن و خواهند کرد. بله، با درود به جوانان بلوچستان و تشکر از شما که مثل همیشه عالی و دقیق شرایط رو برای ما توضیح دادید. خیلی ممنون. خواهش میکنم. منم تشکر میکنم از شما که تلویزیون ایران آزادی این فرصت رو به من داد که گفتگویی داشته باشم با مردم عزیز سیستان و بلوچستان.